خب باز دوباره یکی از اقدامات دولت این بود که تلاش کرد از طریق شفافیت که خب جزء ارکان شعارهایی بود که آقای رئیس جمهور در مبارزه با فساد اساساً آقای رئیس جمهور میگفتن که از قوه قضاییه آمدم در قوه مجریه برای اینکه ریشه های ایجاد فساد در کشور خشکانده بشود که کمتر پرونده قضایی اساساً ایجاد بشه وقتی دولت سالم کار بکنه. در همین موضوعی که داخل پرانتز اجازه بدید بگم، در همین موضوعی که این ایام در خصوص شرکت فولاد مبارکه مطرحه، دقیقاً دولت در یک سال گذشته انگشت گذاشته بر روی مسیرهایی که دیگه مثل دو سال قبل سه سال قبل مصادیقی مثل در واقع خاص خرجی هایی که توی فلان شرکت های دولتی ایجاد میشه رخ نده از اساس. چطور؟ از طریق اینکه شفاف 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 صورت های مالی تمام این شرکت ها نه برای فقط کارشناسان اساتید دانشگاه متخصصین، در اختیار تک تک شما مردم ایران قرار بگیره و شما بتوانید ببینید که در فلان شرکت دولتی چه تصمیمی گرفته شده، چقدر هزینه کردن، چقدر درآمد به دست آوردن. این کار انجام شده آیدید. بله، این اتفاقی بود که خب برای اولین بار شاید این همه تعداد شرکت های دولتی که صورت های مالی اونها رو ما به شکل شفاف در کدال منتشر کردیم. خیلی هم مورد استقبال اهالی بورس و فعالای اقتصادی قرار گرفت این درجه از شفافیت.